خب این درست شد و اینم میگم user right، اینم user right. البته میتونم چیکار کنم، اینو اینجوری بزنم. خب الان اوکی شد، فقط هیت این رو هم باید درست بکنیم که بیاد وسط. همینجور که میبینید الان همه چیز اوکی شد و خب باید اینجا دوتا دکمه بسازیم برای حالا فعلا برای دیلیت اکاونت و تغییر دادن انگاری رنگشون. خب یه دونه قسمت یوزر لفت هم من میسازم و توی این یوزر لفت میگم چیکار میکنم، یه قسمت بالا داریم یه قسمت پایین داریم که قسمت پایین یه لیستیه که میشه رنگ رو ازش انتخاب کرد و اپلایش کرد. خب پس برای همین یه دونه میگیم user left top و user left bottom. توی این تاپه یه دونه باتن میذاریم میگیم حذف اکانت یا حذف کاربر. خب که بهش میتونیم ما کلاس danger btn بدیم یا btn-danger. خیلی خوب این از این و میبینید که هاورش مورد داره، هاورش هم باید اوکی بکنیم و user اینجا دارم user left bottom یه دونه باتن داره با حالا فعلا فقط باتن باشه و یه دونه input، حالا فعلا همین باشه ببینیم که چی میشه. خب میتونیم مثلا بذار ببینم این چرا اینجوری شد. من یه جا به همه اینپوت ها اینجوری ببین اینجا توی main.css هم این کارو کردم یا اول فصل میریم توی main.css و قسمت اینپوت میبینین که وید 100% دادم به این. چرا اینجا دادم؟ چون که میخواستم قسمت اون لاگین و اینجور چیزا اوکی باشه که خب میتونم اینو وردارم برم توی لاگین CSS و اینجا توی اینپوت ها بذارمش که خب این دیگه مزاحمتی برای من نداشته باشه. خب اینجا هم میتونم بگم که اعمال مثلا مقام حالا مثلا بگیم که how to make a drop down input menu in HTML. خب این گفته که از لیبل و آپشن هم میتونیم استفاده بکنیم. خب ببینید یه دونه لیبل میسازیم for مثلا dog names و حالا یه دونه select هم اینجا داره. اوکی بذارید شاید W3 school بهتر توضیحش داده باشه. این اصلا توی یه چیز دیگه بود. میگیم که label tag W3 school. چیکار میتونیم بکنیم؟ بگیم که اینو بیاییم ورداریم. چرا سلکت نمیشه؟ فکر کنم داره میشه فقط نشون نمیده. آره لیبل میزنیم برای
مثلا تست که بشه تست و اینجا هم اینپوت تایپ سلکتی چیزی نداره. نه. نیم تست، آیه تست، اینم تست، همه چیز کلا تست. اوکی، پس اینه. داخلش ما چیزی نمی نویسیم ولی این داره می نویسه، پس فکر کنم از اسمش نه، آیدی نه، لیبله. برای این لیبل است که خب select tag W3 W4 school W3 school. اوکی، همینه. آپشن داره. خب پس من اینو برمی‌دارم، میگم که آپشن ولیو مثلا مودریتور که اینجا هم باشه مودریتور، آپشن با ولیو یوزر که میاد اینجا، و آپشن سوپر مودریتور جا میشه سوپر مودریتور. ولی اینجا میگیم که اگه user rank developer بود بتونه این کارها رو بکنه. و یه دونم آپشن اونر اینجا اد بشه. یا مثلا بگیم یا user rank اونر بود. خب الان اگه بیام اینجا برای من سوپر مودریتور و اونر هم هست. خب حالا چجوری میتونیم یه دونه دیفالت ولیو براش سلکت بکنیم؟ How to set default value for چرا من دیفالت رو همیشه چپه بنویسم؟ value for select tag. اوکی، selected توی توی آپشن ها باید بذاریم. پس میتونیم بگیم که آقا هر چیزی که اون بود یکم خب اینجوری کدمون زشت میشه، ولی الان ایده بهتری ندارم. این لاین میتونیم بنویسیم. البته میگم که user rank user بود، اگه بود selected بده، اگه نبود هیچی نده، که الان هیچی به من نداد. و همین رو میتونم وردارم و استفادهش بکنم برای مثلا مودریتور و اینجا هم برای ایناها. فقط اینو باید عوض کنم، یوزر بشه اونر سوپر مودریتور و مودریتور اینجا هم بشه مودریتور. و حالا من میتونم یه دونه دیگه هم ایف استفاده بکنم، چون که اینجا اونر هم دسترسی داره. البته خب مهم نیست، عیب نداره. اینجا هم باز یه دونه آپشن دیگه استفاده میکنم، دیولپر. اگه براتون سواله که چرا من دیولپر رو دارم پایین اونر میذارم که یعنی رنک بیشتری داره، دلیلش اینه که اونر باز هم یه سری محدودیت ها داره. برای مثال خب به سورس کد نمیتونه دسترسی داشته باشه، اما دیولپر
هیچ محدودیتی نداره. دیولوپر بخواد میتونه کل پروژه رو برداره بره و همه اینجور بحثا. برای همین حتی برای خیلی از کارهای دیولوپینگ هم نیازه که دیولوپر رنکش از اونر بیشتر باشه. خب الان باید به من این selected رو بده. حالا من مثلا اینجا selected رو خودم می نویسم و باز هم میبینید که اسکم بود این. selected disable hidden. اوکی، پس میتونیم خیلی حرکت تمیزتری بزنیم. بذار این اینجا باشه. اینا رو میتونیم ما ورداریم و حالا مثلا اینا رو الان ورداشتیم. میتونیم یه دونه آپشن بزنیم با ولیو حالا مثلا تست یا hidden rank و اینجا بگیم که user dot نه selected disabled و hidden و اینجا هم بگیم که user dot user rank. بازم نشد. این داره اولی رو برای من میاره. پس من اگه مثلا اینجا selected disable hidden اینجور داستانا رو اصلا ندم، این باید اینجا مثلا این دیولوپره می بود، ولی داره یوزر رو به من نشون میده. selected مساویه با selected. فکر نکنم این درست باشه، ولی خب تستش میکنیم. selected این هم درست نبود. خب آپشنش selectedه ولی ما داخل یوزر selected نزدیم، ولی خب selected شده اونجا و نمیشه تغییرش داد. خب حالا اینش فعلا میذاریمش کنار. حالا توی تایم بهتری میپردازیم بهش. اوکی، این از حالا من یه حرکتی که زده بودم چی بود؟ این بودش که توی رنگ کانورتر یه دونه فانکشن رنگ کانورتر ساخته بودم که حالا مثلا یوزر رو ترجمهش میکنه به کاربر، ادیتور به ادیتور، ماجریتور به مدیر استریم و از اینجور موارد. میخوام این را هم بیام اینجا استفادهش بکنم. یوزر کنترلر و اوکی رنگ کانورتر هم اینجا هست و اینجا هم دادیمش، پس میتونیم همینجا ازش استفاده کنیم. میگم که اینجا رنگ کانورتر و سوپر مودریتور رنگ کانورتر دات نه اونر و خب همینجوری برای این دوستان هم
بزنیم و برای یوزر. خب الان همینجوری که میبینید ایناها فارسی سازی شدن و خب برای اینجا هم ما میتونیم بگیم که انگاری رنگ کانورترش بکن که اینم باز به فارسی ترجمه بشه. دلیلی هم که من اینجا عکسای پروفایل رو فعلا دارم دستی وارد میکنم اینه که اصلا ما خب سیستمی برای آپدیت کردن عکس پروفایل نداریم فعلا و خب ترجیح میدم که اینجوری بذارمش، چون اصلا هیچی در موردش نداریم، نه تو دیتابیس ذخیره میشه نه چیزی. خب حالا بریم در مورد CSS هاش اوکیش کنیم. خب اینجا ما یه دونه user left bottom داشتیم. میگم که user left bottom مارجین تاپ مثلا 20 پیکسل بگیره که خب بهتر میشه. آره الان خیلی بهتره. اینجا میتونم که اوکیش بکنم رنگ رو. اما یه چیز دیگه هم که هست اینه که کلا این باید بیاد توی یه دونه فرم. خب یعنی من این رو میارم داخل مثلا بذاریم برای هر کدومشون باید یه فرم جدا بسازیم دیگه. برای مثلا این حذف کاربر باید یه دونه تگ فرم بیاد و برای این یکی هم باید یه دونه تگ فرم دیگه بیاد که خب میاریمش. و خب این هم از این. الان تقریبا میشه گفت قابل استفاده شد نسبت به چیزی که بود، ولی خب هنوز فانکشنال نیست و خب این یکم بده. البته بیاین یه چیز دیگه هم درست بکنیم. توی main.css ما ببینیم باتر هاور داریم. اینجا میگیم که btn-danger هاور کالرش بشه رد. اوکی حالا مثلا قرمزش هم یکم اینجوری تر بکنیم. آره خیلی بهتر شد. همینجور که میبینید الان خیلی همه چیز اوکی تره و خب همین دیگه. این برای این قسمت. بریم بقیه‌اش رو توی قسمت بعدی اوکیش کنیم.